بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. همواره با حقوق زن در اسلام در خدمتتان می باشم. حقوق زنان از جمله حقوق بسیار مهمی است در دین اسلام. چرا مهم نباشند؟ زمانی که این حقوق در کتاب آسمانی، این کتاب معجزه بزرگ اسلام، آیاتی نازل شده است. و چرا حقوق زنان در اسلام اهمیت زیادی نداشته باشد؟ به خاطر اینکه این حقوق در قرآن و سنت بیان شده. از این بابت قشر زنان در زمینه حقوق و در تمام زمینه ها به طور کافی و وافی حقوقشان دریافت نمودند. در نشست‌های گذشته پیرامون داستان اویس قرنی در مورد خدمتگزاریش به مادر بزرگوار خودش مسائلی عنوان شد و به این نتیجه رسیدیم بر این که یکی از مسائلی که اویس را به خوشبختی رسانده است خدمتش به مادرش بعد از ایمانش به الله و رسولش، و به جایی رسید که پیامبر علیه السلام از یاران خودش درخواست فرموده و به اونها توصیه اکیدی فرموده که زمانی که با این مؤمن واقعی ملاقاتی داشته باشید از او درخواست دعا کنید. و داستان اویس قرنی و فرموده پیامبر علیه السلام و ملاقات خلیفه مسلمین عمر رضی الله عنه با او در نشست گذشته به طور کامل عنوان شد. پس توجه بفرمایید که قشر زنان یا اینکه مادر هستند و یا اینکه همسر هستند و یا اینکه خواهر هستند و یا اینکه دختر می باشند، و در هر چهار مورد رعایت حقوق اونها واجب می باشد. یعنی اینکه یک مرد شرعاً مکلف شده است که به این چهار مورد دختر و خواهر و همسر و مادر توجه خاصی داشته باشد، عنایت ویژه‌ای در مورد اونها داشته باشد، در خدمت اونها باشد. این یعنی حقوق زنان در اسلام می باشد. لیکن متاسفانه کم و بیش از طرف دشمنان اسلام تمام این موارد را نادیده میگیرند، تمام این آیات روشن در قرآن و سنت نادیده میگیرند و در صدد شبهه براندازی میکنند و در صدد شبهه پراکنی میآیند. آنچنان شبهات راه میاندازند، آنچنان شبهاتی عنوان میکنند و در مورد اونها بزرگنمایی میکنند که یک فرد مسلمان متاسفانه اسیر اونها میشود و این در نتیجه دوری یک مسلمان از قرآن و سنت
اما چنان که یک فرد مسلمان به قرآن و سنت مسلح باشد دیگر فریب این گونه شبهات نخواهد خورد. پس اینجاست که دشمن زیرکانه وارد عمل می شود. دشمن می خواهد که این دین پاک، این دین روشن آلوده کند و می خواهد که مسلمان از اسلام خودش جدا کند، یک پرده حائلی قرار دهد بین مسلمان و اسلام. و این در واقع نقشه جدیدی نیست، فکر جدیدی نیست. از همان ابتدای بعثت سرور بشریت علیه الصلاة و السلام تا همین لحظه ای که بنده در خدمت شما باشم و تا روز قیامت این شیطنت ها بوده و هست و ادامه خواهد داشت. دشمنان اسلام محال است به زیبایی های اسلام اعتراف کنند، چرا که اسلام سراسر زیبایی دارد، زیباست، خصال و صفات ارزنده‌ای دارد. از این رو دشمن توانایی رؤیت این زیبایی ها و تحمل مشاهده این خصال زیبا و خوب ندارد. از همان ابتدای بعثت رسول الله علیه الصلاة و السلام در صدد ایجاد شبهه شدند، از همان ابتدای بعثت تا الی ما شاء الله. چرا که دشمن نمیتواند مستقیم وارد عمل شود و مسلمان را از دین خودش جدا کند، اما میداند که با متوسل شدن به طرح این گونه شبهه ها میتواند تا حدودی مسلمان از قرآن و سنت دور کند و این هم بایستی عنوان شود و تا حدودی هم دشمن در مورد این قضیه به اهداف خودش هم رسیده است. تعداد زیادی از جوانان ما متاسفانه دچار گمراهی شدند، اسیر و تسلیم این گونه شبهات شدند، شبهاتی که یا اینکه از طریق فضای مجازی عنوان می شود و یا از طریق رسانه ها و یا از طریق در واقع تألیفات و نویسندگی و الی آخره. پس اینجاست که باید مواظب خود باشیم، اینجاست که بایستی بدانیم که اینها همه نقشه است برای از بین بردن عقیده مسلمان، اینها همه نقشه ای هستند برای آلوده کردن فکر صحیح یک مسلمان. و اینجاست که جوانان عزیز به این دعوت میکنن برای اینکه مطالعه کنند، به قرآن کریم خودشان بازگردند. کافی است که یک مسلمان به قرآن کریم بازگردد و اینجاست که مشاهده میکند که در همین قرآن کریم آیاتش چقدر زیباست و آیات زیادی در مورد همین قشر زنان اختصاص داده شده. بیایید سوره مریم ورق بزنید، از همان ابتدا تا آخر تلاوت کنید و بیایید حتی آیاتی که در مورد همین داستان در سوره آل عمران و دیگر سوره ها مطرح شده است، اون را با تعمق و با تدبر تلاوت کنید، بخوانید، ببینید که دین اسلام دینی است که آمده است که به کل انبیای ما قبل خودش احترام خاصی قائل باشد. دینی است که
سرور بشریت علیه السلام در مورد اون میفرمایند که تمام پیامبرانی که ما قبل از من آمدند اینها برادر من هستند. توجه فرمایید. پس اینجاست که از عقیده یک مسلمان و از ارکان عقیده یک مسلمان این است که ضمن ایمان به سرور بشریت علیه السلام این که به دیگر پیامبران هم ایمان بیاورد. و اینجاست که این انسان چه مرد باشد و چه زن در نهایت با ایمانش به الله و رسولش به خوشبختی میرسد. مگر داستان حضرت مریم علیه السلام به وضوح و روشنایی در قرآن کریم بیان نشده است؟ اون تهمت‌های ناروای دشمنان اسلام که نسبت به مریم علیه السلام عنوان شده نقد و رد نکرده است؟ مگر مریم علیه السلام از قشر زنان نمی باشد؟ چگونه قرآن کریم به وضوح و روشنایی در مورد او آیاتی نازل می فرماید و در صدد دفاع از او برمی آید و اونچنان این موجود یعنی مریم علیه السلام لایق و شایسته می داند که نام و ذکری از او در قرآن کریم بیاید به خوبی، به زیبایی و در واقع از او دفاع کند. کم و بیش میشنویم برای اینکه دین اسلام به قشر زنان جفا نموده، دین اسلام به قشر زنان ظلم و ستم روا دارد، دین اسلام در جانب حقوق زنان غافل شده است و الی آخره. تمام اینها برای تشویش اذهان یک مسلمان مطرح می شوند، لا غیر. و مریم ابنة عمران التي احصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا صدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. آیه خاص حضرت مریم علیه السلام، از او تمجید می کند الله ذوالجلال که در واقع که چگونه این موجود، این زن، این شخصیت بزرگ برخلاف اون ادعاهایی که یهود می کنند خود را حفظ نموده از هر گزندی. این آیه کریمه و دیگر آیات کریمه قرآن کریم یک نقد مستقیمی است بر یهودیانی که به حضرت مریم علیه السلام تهمتی و افترایی میبندند. اما اینجاست که الله ذوالجلال از پاکی مریم علیه السلام سخن میفرمایند. این آیات کریمه در کجا آمدند؟ در قرآن کریم. قرآن کریم قرآنی است که بر پیامبر علیه السلام نازل شده است، کتاب آسمانی است. قانون ما مسلمانان همین قرآن کریم است. پس چگونه یک فرد مغرض و نادان بیاید و برای تشویش اذهان شبهه‌ای مطرح کند، شبهه پراکنی کند بر اینکه دین اسلام دینی است که به قشر زنان ظلم و ستم نموده. اما می‌بینیم که گفتار یک چیزی است اما کردارها چیزی دیگری است.
میبینیم که ادعا یک چیزی است اما حقیقت چیز دیگری است. پس اینجاست که توصیه بنده به شما بینندگان عزیز و محترم و به ویژه شما خواهران بزرگوار، مادران بزرگوار و دختران ارجمندم این است که فریب این گونه ادعاها نخورید. به قرآن کریم بازگردید. قرآن کریم قرآنی است، کتابی است روشن. هر چقدر که انسان خود را به این نزدیکتر کند روشنتر می شود، آگاهتر می شود. هر چقدر که این انسان ملازمت خاصی و بیشتری با قرآن کریم داشته باشد روشنتر، آگاهتر می شود. وابستگی خودش، وصلت خودش به الله ذوالجلال بیشتر می شود. پس برای اینکه خودمان را از این گونه انحرافات، گمراهی ها، ضلالت ها نجات دهیم، حفظ کنیم، به قرآن خودمان بازگردیم. قرآنی است که در اون هدایت است و نور است و راهنمایی است و ارشاد است. قرآنی است که در اون رستگاری بشریت می باشد. قرآنی است که در اون خوشبختی و سعادت و رستگاری هر دو جهان دارد. با تلاوت قرآن کریم انسان آرامش میگیرد. الا بذکر الله تطمئن القلوب، فرمایش الله ذوالجلال است. هر چقدر که انسان قرآن کریم تلاوت کند، الله را ذکر کند، ذکر الله ذوالجلال ورد زبانش باشد، این انسان موفقی است. یا ایها الذین آمنوا اذکروا الله ذکرا کثیرا وسبحوه بکرة واصیلا. در جانب ذکر همیشه انسان بایستی که زبانش مرطوب باشد به ذکر الله ذوالجلال تا در نتیجه خوشبختی دنیا و آخرت نصیبش شود. این است که بنده مؤمن لا یزال المؤمن لسانه رطبا بذکر الله. از خصال یک مؤمن خوب این است که همیشه ذکر الله سبحانه و تعالی چه ورد زبانش باشد، بتواند فرصتهایی فراهم کند و همچنین قرآن کریم این معجزه بزرگ تلاوت کند. هر کدام از من و شما سعی کنیم خود را از تلاوت قرآن کریم محروم نکنیم. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.